مخمر رو با برنج مخلوط کنید. مطمئنم اونو دوست دارین. یک دستور غذای فراموش شده. مواد لازم: برنج شسته شده 1 پیمانه به همراه 3 پیمانه آب مخلوط میکنیم و اجازه میدیم که روی حرارت متوسط کاملا برنجمون پخته بشه. زمانی که برنجمون پخته شد و آبش کشیده شد اجازه میدیم که کمی سرد بشه. حالا با کوشور فرقی تمام برنجمون رو پوره میکنیم طوری که کاملا موادمون یک دست بشه. به این پورمون به اندازه نصف پیمانه شیر یا 100 میلی لیتر شیر اضافه میکنیم. مخمر 1 قاشق یا 10 گرم، شکر 2 قاشق اضافه میکنیم و همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم تا موادمون یک دست بشه. دوستان عزیزم با لایک و سابسکرایب کردم باعث میشین که من انگیزه بیشتری بگیرم. خیلی ممنونم ازتون. آرد سفید 3 پیمانه یا 350 گرم. طی 2 مرحله آردمون رو از علک عبور میدیم تا ناخالصی هاش گرفته بشه و بافت بهتری داشته باشیم. حالا که آردمون رو اضافه کردیم همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. مرحله دوم آردمون هم اضافه میکنیم و مجدد همه موادمون رو هم میزنیم. به خمیرمون مقدار 2 قاشق غذاخوری روغن اضافه میکنیم تا به راحتی ورز داده بشه. خمیرمون هم حالا حسابی با هم ورز میدیم تا یک دست بشه. زمانی که خمیرمون یک دست شد حالا روی ظرفمون رو با یک پلاستیک میپوشونیم و به مدت 1 ساعت زمان میدیم تا خمیرمون استراحت کنه. بعد از گذشت 1 ساعت خمیرمون پف کرده و اومده بالا. چقدر زیباست. کف دست هامون رو مقدار روغن میزنیم تا به راحتی بتونیم خمیرمون رو ورز بدیم و از ظرف جداشون کنیم. بخشترین قسمت کار با خمیر دقیقا همین نقطه است که خمیر پف کرده و اومده بالا. واقعا جذابه. خمیرمون رو داخل تاوه میذاریم و داخل تاوه‌مون رو با کاغذ روغنی میپوشونیم. درب تاوه رو میذاریم و با حرارت کم به مدت 1 ساعت بپزه. بعد از گذشت 1 ساعت مجدد سمت دوم هم برمیگردونیم و کف تاوه‌مون رو روغن میزنیم و مجددا با حرارت کم مدت 30 دقیقه بپزه. غذای خوشمزه ما آماده است. نوش جان. یک دستورالعمل خوشمزه و سالم، از بیرون ترد و از درون بسیار نرم و خوشبافته. اگر از ویدیو خوشتون اومد خوشحال میشم که لایک کنید و نظرتون رو به من بگید. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. عضویت تو این کانال کاملا رایگانه و نیاز به هیچ پرداختی نیست. شما فقط بافت اینو ببین چقدر خوشگل و زیباست. واقعا بی‌نظیره. از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین متشکرم. لطفاً زنگوله رو روشن کنید که زودتر از بقیه بتونید فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.